این روایت از خاطرات زنیه که روزی تاج افتخار ایران رو روی سرش داشت. تاج الملوک ملکه مادر با اعترافایی که میکنه ستونهای تاریخ رو به لرزه در میاره و با حرفهایی که میزنه پرده از رازهای هولناکی برمیداره که حتی تصورش هم خیلی سخته. آیا واقعاً این حرفایی که میزنه همون چهره پنهان و واقعی خاندان پهلویه؟ اگه شما هم کنجکاوید تا آخر این ویدیو همراه من باشید. اما قبل از هر چیزی ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوی بعدی ما رو میبینید. یه آدمی که توی زمان جنگ توی ایران کاسه بشقابی بوده و توی تهران پاره‌کاوی اتوبوس بوده، حالا توی آمریکا میلیاردها دلار ثروت داره. اینجا پر از ایرانیاییه که بچه‌زاره بودن، مثل آقای نمازی که حالا واسه خودش بروبیایی داره و خط کشتیرانی و هواپیمایی داره. خوب کار کردن و سود بردن و ثروتمند شدن. حالا چطور انتظار دارید که شاه مملکت که پدرش هم شاه بوده و یا فرزندای رضا شاه اموالشون رو توی ایران بذارن و لخت مادرزاد به آمریکا سفر کنن؟ دخترام اشرف و شمس خیلی قصه میخورن. حرفای نامربوطی بهشون میزنن. خود دولت ایران به صورت رسمی و قانونی واسه اعضای خانواده سلطنتی حقوق و مزایا تعیین کرده بود. حتی توی دولت مصدق هم که ضد پهلوی بود به ما حقوق و مزایای رسمی میدادن. فرزندای من مال و ثروت پدری داشتن. خودشون هم کار میکردن و مثل بقیه مردم سود میبردن. حالا چه ربطی داره که این حرفا رو بهشون بزنن؟ اینا همه از حسادت و ذات و طینت بد اوناه. یه حرفایی در مورد من زن 80 ساله میزنن که آدم شاخ در میاره. درسته که حالا اشرف قدغن کرده که مجله ها و روزنامه هایی که از ایران میاد و به من نشون بدن، اما من میدونم که درست مثل قضیه های سال 32 شده که روزنامه ها نسبت به ما حد حرمت میکردن. اینه که میگن بهترین سعادت گمنامیه. آدمایی که اسم و رسم دارن و سرشناسن همیشه یه خدا زیر نگاه مردم عادی هستن و همین مردم با توجه به خصوصیاتی که خودشون دارن هر چیزی رو که بد میدونن توی وجود آدمای سرشناس دنبالش میگردن. خودشون اگه بیوه بشن چند بار شوهر میکنن، ولی من رو به خاطر همین که مثلا با ملک‌پور ازدواج کرده بودن کلی لعن و نفرین کردن. یا دخترم اشرف رو که چون از همین قوام اکبری طلاق گرفته بود مورد اعتراض قرار دادن. به شوهر شمس هم که میگفتن ویولن زن کافه شاه‌آباد. من خیلی از این مردم بدم میاد. شما ببینید خودتون. مردم اروپا و آمریکا اصلاً و ابداً به هم کاری ندارن. اگه کنار پیاده رو 2 نفر جوان با همش بازی کنن هیچ کس بهشون توجه نمیکنه، حتی نگاهشون هم نمیکنه. اما حالا اگه توی تهران باشه مردم با چوب و چماق دنبال اونا میفتن و اونا رو کتک میزنن. شوهرم رضا خیلی زحمت کشید که فرهنگ این مردم رو اروپایی و اونا رو متمدن کنه، اما اصل و اساس مردم طوریه که نمیتونن ترقی کنن. آتاتورک تونست ترک‌ها رو تا حدودی اروپایی کنه، اما رضا نتونست همون برنامه‌های آتاتورک رو توی ایران پیاده کنه. ما خودمون پیش قدم کشف حجاب شدیم. من و اشرف و شمس با سر باز و بدون چادر چاقچور توی جشن کشف حجاب شرکت کردیم. اما مردم به جای تبعیت و حمایت از ما نسبت‌های ناجور به ما میدادن. چه اشعار جلفی رو که در وصف ما نسرودند و چه کارهایی که نکردند. خبرهایی که مربوط به اعدام رؤسای دولت‌های قبل و مامورای دولتی و ارتشی و همچنین مستخدمین ساواک و دربار روی من خیلی اثر بدی گذاشته بود. همین آقای ارتشبد نصیری مگه چه گناهی داشت که اعدامش کردن؟ یا آقای رحیم علی خرم که از نزدیکان بود، اون چه گناهی داشت که اعدامش کردن؟
لابد اگه ما هم توی ایران مونده بودیم ما رو هم اعدام میکردن. مگه ما چه گناهی کردیم؟ نه شما بگی چه گناهی کردیم؟ اطرافیان خیلی مراعات ما رو میکردن و واسه اینکه اوقاتمون تلخ نشه هی میگفتن چیزی نیست و به زودی همه سر و صداها میخوابه. اولش که ماجرای تبریز پیش اومد، بعدش هم که ماجرای قم. منم که همه چیز رو مطلع میشدم. تازه روزنامه ها رو هم میخوندم و کسایی هم که به ملاقاتم میومدن در عین حال که سعی میکردن مسائل رو کوچیک نشون بدن، آخر سر به من میگفتن که محمد رضا رو نصیحت کنم و ازش بخوام تا قوی تر برخورد کنه و جلوی معترضین و آشوب طلبا بایسته. حقیقتش من اصلا فکر نمی کردم که کار به جایی برسه که سلطنت از بین بره. واسه همینم خیلی پاپی محمد رضا نمی شدم. پسرم محمد رضا حال ندار بود و این سال آخری که ایران بودیم خیلی سر دماغ نبود. حتی زمستونا که عادت داشت واسه اسکی و استراحت زمستونی به سوئیس بره اون سالو نرفت و توی ایران موند. من به حرفای فرح و خود محمد رضا اطمینان نداشتم و فکر میکردم اونا واسه این که من قصه نخورم نوع مریضی محمد رضا رو به من نمیگن. واسه همینم خودم هر هفته دکتر عیادی رو احضار میکردم و جویای مریضی پسرم میشدم. محمد رضا از بچگی ضعیف بود. علت ضعیفیشم این بود که با اشرف دوقلو به دنیا اومد. البته اول محمد رضا اومد و بعد از چند دقیقه اشرف به دنیا اومد. اون موقع‌ها علم طب خیلی پیشرفت نکرده بود. زایمان‌ها توسط قابله انجام میشد که خودشون هم به صورت تجربی کار یاد گرفته بودن. منم تا موقعی که وضع هم کردم اصلا نمیدونستم که دوقلو بار دارم. البته موقعی لگد زدن بچه احساس میکردم که وضعم طبیعی نیست، اما چون وضع حمل اولم بود و تجربه‌ای نداشتم فکر نمیکردم که دوقلو حامله باشم. حتی موقعی که وضع حمل کردم و محمد رضا متولد شد قابله بساطشو جمع کرد که آماده رفتن بشه که فهمیدیم یه بچه دیگه هم تو راهه. اونایی که تجربه داشتن میگفتن بچه‌های دوقلو ضعیف‌تر از بقیه بچه‌ها هستن. این مطالب رو گفتم که در کل محمد رضا بچه ضعیفی بود. هم حصبه گرفت، هم سرخک گرفت. همه مرضا رو گرفت. دکتر عیادی همیشه به من اطمینان خاطر میداد که جای هیچ نگرانی نیست و موضوع مریضی محمد رضا به خاطر شیطنت‌های زیادش و ضعف قوه جنسیشه. خدا لعنت کنه اون اسدالله علمو که بساط شیطنت رو واسه محمد رضا درست میکرد و باعث شده بود که قوه پسرم تحلیل بره. به هر حال پسرم شاه بود و اگه شاه از شاه بودنش لذت نبره و شاهی نکنه پس چه کار کنه؟ من به محمد رضا گفته بودم که دنبلان گوسفند و جگر گوساله و عسل بخوره. اما فرح از فرانسه واسش دکتر خارجی می آورد و از این دواهای فرنگی بهش میداد. حالا خدا رو شکر که پسرم سالم و تندرسته و شنیدم که چند روز قبل هم از بیمارستان آمریکا به سلامتی مرخص شده و سر کیفه. من فقط به فکر صحت و سلامتی بچه‌مم. محمد رضا برای هر کی که شاه بود واسه من فقط فرزندم بود. فقط مادرها میفهمن که من چی میگم. من هر وقت که محمد رضا رو میدیدم اول سفارش حفظ سلامتیشو میکردم. بعد از اون هم سفارشات امثال تیمسارا و امرا و رجال رو که از من خواسته بودن بهش میگفتم. محمد رضا هم خوب گوش میکرد و دست آخر میگفت مادر جان شما به این حرفا دقت نکنید. پشت همه این خواهش‌ها و اظهار دلسوزی‌ها منافع شخصیشون خوابیده. راستم میگفت. مثلا فلان سپهبد دلش میخواست که ارتش بد بشه. میومد و دست و پای منو میبوسید تا سفارششو به محمد رضا کنم. اما چون روش نمیشد که راحت خواستشو بگه کلی آسمون ریسمون به هم میبافت که غلام رضا ازهاری ضعیف و پیر و فرتوته و به درد ریاست ستاد ارتش نمیخوره و بهتره که اعلیحضرت اونو بذاره در رأس ارتش تا بره و برخورد جدی با آشوبگرها کنه. خب منظور اون چی بود؟ این بابا سپهبد بود و رئیس ستاد ارتش باید ارتش بد باشه. اما اگه محمد رضا با خواهش من
میخواست که این بابا رو رئیس ستاد ارتش کنه، اول باید بهش درجه میداد. البته توی قدیم من سفارش این و اون رو میکردم. اون موقع محمد رضا خیلی کم تجربه بود. مثلا من خیلی سفارش امثال ارتش بود حجازی رو کردم. اینا وقتی که از من نتیجه نمی گرفتن، خودشون به سراغ راههای دیگه می رفتن. مثلا متوسل به آقای دولو می شدن. دولو خیلی با محمد رضا صمیمیت داشت. یا اینکه متوسل به زن و دختر خودشون می شدن. از همه قرمساق‌تر همین آقای عباس قره‌باغی بود که من بهش می گفتم عباس پشگل. خیلی امثال عباس پشگل بودن که درجه هاشون رو زناشون یا دختراشون از محمد رضا گدایی میکردن. همین سرلشگر نیرو هوایی که این اواخر پدرزن محمد رضا شد و دخترش رو به محمد رضا داد، از نمونه همین قرمساق هاست. سپاسگزارم که تا آخر این ویدیو هم همراه ما بودین. اگه هنوز به عضویت کانال ما در نیومدین، با زدن دکمه سابسکرایب از ما حمایت کنید و دکمه زنگوله هم بزنید که اول نفری باشید که ویدیوهای ما رو میبینید.